سلام. یکی از سوالاتی که بچه‌ها همیشه تو کامنت از من میپرسن اینه که چطور و با کمک چه ابزاری ما یک ویدیو یا انیمیشن بسازیم که لهجه و اکسنت فارسی رو به درستی ادا بکنه و به درستی بسازه. امروز تو این ویدیو یک ابزار بسیار قدرتمند رو بهتون معرفی میکنم که اول اینکه رایگانه، دوم اینکه زبان فارسی لهجه و اکسنت رو کاملا درست و به خوبی میسازه و انجام میده. شما یه لیپسینک بسیار حرفه‌ای و بسیار طبیعی خواهید داشت. بعد از اون میبینیم که چطور ما میتونیم متن رو به صوت تبدیل بکنیم، باز هم با یک لهجه 100% ایرانی و درست، و در آخرم 5 تا جایگزین هم بهتون معرفی میکنم. به هر دلیلی اگر تصمیم بگیرن این شرایط رایگان این ابزار رو دیگه ادامه ندن، شما در واقع جایگزین دوم، سوم، چهارم و پنجمتون چی میتونه باشه در ساخت ویدیو و انیمیشن با زبان فارسی. خب بچه اگر موافق باشید بریم کارمون رو شروع بکنیم. من فکر میکنم ویدیو پرپیمونی هست براتون و چنانچه این ویدیو رو تا نگاه بکنید بعید میدونم که دیگه سوالی بخواد براتون باقی بمونه. خب از لینکی که براتون توی دیسکریپشن گذاشتم وارد هوش مصنوعی گوگل فلو میشیم و این صفحه اینترفیسی هستش که ما میبینیم. برای شروع کارمون روی این دکمه نیو پراجکت اینجا من کلیک میکنم و وارد این صفحه و ورک اسپیس ما میشه. قبل اینکه کارمون رو شروع بکنیم بچه‌ها، خیلی بچه‌ها سوال میپرسن که ما نمیتونیم وارد این ابزار بشیم یا اون وی پی انشون کار نمیکنه. یکی از بهترین کارهایی که من همیشه پیشنهاد میکنم بهتون انجام بدید، توی کانال تلگرام تو قسمت کامنت ها بچه‌ها دیگه سوال بکنید. اینجا بچه‌هایی که از این ابزار استفاده میکنن اون وی پی ان خودشون رو بهتون معرفی میکنن و دیگه شما واقعا سردرگم نمیشید و میدونید که این ابزار کار میکنه و میتونید ازش استفاده بکنید. خب توی این فضا یه توضیح کوچولو حتما همیشه برای پروژهاتون اسم بذارید. به صورت دیفالت تاریخ رو مینویسه. این قسمت هست. روی سه تا نقطه که کلیک بکنید گزینه اول رینیم رو بزنید، میتونید اسم پروژهتون رو بذارید. بچه بسیار خوب عمل میکنه این ابزار و واقعا یکی از بهترین هاست که البته نه بهتر بگم بهترین ابزار برای ساخت لهجه و زبان فارسی است و خیلی خوب هم این رو ادا میکنه. اول یه دونه عکس بسازیم. ببینید من میام این رو روی ایمیج میذارم. نانو بانانا 2 رو هم به طور کاملا رایگان به ما میده. میگم 4 تا برام همزمان بسازه. اینجا نگاه بکنید، صفر کردیت، هیچ کردیتی از ما کم نمیکنه برای جنریت کردن عکس ما. من پرامپتم رو اینجا مینویسم. بچه همین پرامپتا رو براتون میذارم توی کانال تلگرام و اکانت دیسکورد، قسمت کامنت پست همین ویدیو. از اونجا میتونید بردارید، یه عکس میسازیم، بعد یه ویدیو هم باهاش میسازیم و میریم ببینیم که چطور متن رو حالا با لهجه درست تبدیل به صوت بکنیم. من روی این دکمه کلیک میکنم، بلافاصله شروع میکنه به ساختن 4 تا عکس. منتظر میمونیم عکسامون آماده بشه، برمیگردیم یه لیپسینگ فارسی روش میذاریم و میبینید که چه کیفیت و قدرتی داره و بعد از اون کارمون رو ادامه میدیم. خب 4 تا عکس ما رو ساختش. اگر عکس مورد نظرتون بود که انتخاب میکنید، اگر نه شما حتی دوباره میتونید ریجنریت بکنید. حالا من عکسام عکسای خوبی هستش، من فکر میکنم این مناسب باشه. این هم میتونه عکس مناسبی باشه و اون عکس مورد نظرتون رو میتونید انتخاب بکنید. با کمک این دکمه هم حتی میتونید دانلود بکنید. کیفیت 1K و 2K رایگان هستش. برای 4K شما نیاز دارید که حتما اشتراک این ابزار رو داشته باشید. حالا تفاوت زیادی هم نمیکنه، برای عکس کیفیت ها خوب هستن. من این عکس رو میخوام ازش استفاده بکنم. این عکس رو ببینید اشکال داره، اسکرین این پشت افتاده. حالا خوبیش اینه که 4 تا که میسازیم شما میتونید هر کدوم خواستید استفاده بکنید. حالا بریم یه ویدیو بسازیم و این رو با لیپسینگ فارسی انجام بدیم. بچه‌ها قدرتمندترین ابزار همین هستش. من واقعا نذاشتم بیام نگرتون دارم تا آخر ویدیو این رو آخر ویدیو بهتون معرفی بکنم. اومنی فلش واقعا در زبان فارسی نمبر 1 هستش. ببینید من روی گزینه ویدیو کلیک میکنم، فریم رو هم اینجا دارم، سایزم رو اینجا انتخاب میکنم. من برای یوتیوب میخوام روی 16:9 میذارم. برای زبان فارسی حتما گزینه اولتون نمبر 1تون باید اومنی فلش باشه. جمینای اومنی فلش واقعا فوق العاده است. من دیوریشن رو روی 10 ثانیه میذارم. 4 تا ما چون گفته بودیم عکس رو عکس رو 4 تا بسازه، اینجا هم رو 4. من میام روی یک دونه ویدیو میذارم. 15 تا هم از من کردیت کم میکنه. برای آپلود کردن عکس اون روی گزینه کلیک میکنم، گزینه استارت. اگر عکستون توی دیوایستون باشه با کمک آپلود مدیا این قسمت شما از اینجا میتونید عکستون رو
بارگذاری بکنید. اگر مثل ما الان عکستون رو خودتون ساخته باشید، ببینید من اینجا کلیک بکنم، اینجا میتونید ببینید و عکس مورد نظرتون رو انتخاب میکنید. هم میتونید یه دبل کلیک روی این عکستون بکنید یا اینکه اد تو پرامپت رو بزنید، وارد اینجا میشه. اگر خواستید ویدیو یا انیمیشنتون با یک فریم شروع بشه، با یک فریم هم تموم بشه، اون فریم انتهایی رو توی این قسمت اند وارد میکنید عکسش رو، یعنی اون چیزی که شروع بشه این قسمت هست، اون بخشی که تموم بشه این قسمت. پرامپتمون رو هم توی این قسمت من بارگذاری میکنم. ببینید لیپسینک فارسی هم داره پرامپتمون و همه چیز پرفکت هست. اینجا باشه پرامپتمون براتون میذارم کانال تلگرام، میتونید از اونجا بردارید. روی این دکمه من کلیک میکنم، منتظر میمونم ویدیوی من رو بسازه. کاملا رایگان هست. ببینید ساختن عکس کاملا رایگان هست، هیچ کردیتی ازتون کم نمیکنه. برای ویدیو یا انیمیشن برای 10 ثانیه 15 تا کردیت کم میکنه. شما روزانه 50 تا کردیت رایگان دارید. اگر چند تا اکانت داشته باشید به راحتی میتونید ازش استفاده بکنید که البته این شرایط تا 31 آگوست هستش و تقریبا 25 روز دیگه این امکانات رایگانش رو برمیدارن طبق اطلاعی که خودشون دادن. حالا منتظر میمونیم ویدیومون آماده بشه، برمیگردیم من توضیحات بیشتر رو میدم و بعد میریم کار تبدیل متن به صوت رو هم انجام میدیم. بچه اگر تا اینجا ویدیو هم براتون مفید بوده، هنوز عضو کانال نشدید، من هر هفته 4 تا 5 تا ویدیو آموزش ساخت ویدیو و انیمیشن با کمک هوش مصنوعی رو تو کانالم منتشر میکنم. خوشحالم میکنید دکمه سابسکرایب رو بزنید. ویدیو رو دوست داشتید لطفا ویدیو رو لایک بکنید و با دوستانتون که به این مبحث علاقه‌مند هستند به اشتراک بگذارید. خب ویدیوی ما هم آماده شد. برای دانلود کردنش هم روی این سه تا دکمه کلیک میکنیم. اینجا گزینه دانلود رو داریم. 270p و 720p رو شما میتونید به طور رایگان ازش استفاده بکنید. من 720p رو انتخاب میکنم، ویدیوم رو دانلود میکنم. بریم نتیجه کار رو ببینیم، برگردیم و ببینیم که چطور میتونیم متن رو با لهجه و اکسنت درست ایرانی تبدیل به صوت بکنیم. سلام دوستان، به کانال یوتیوب لاکس آیدیاز خیلی خوش اومدید. لطفاً سابسکرایب کنید و هوش مصنوعی رو اینجا یاد بگیرید. خب همونطور که دیدید کیفیت بسیار خوبی داشت. زبان فارسی رو به خوبی میشناسه، به خوبی میسازه و اکسنت ما رو فوق‌العاده انجام میده. پس این ابزار اولی هستش، پیشنهاد اول من برای شما این هستش که قطعاً برای لیپسینگ فارسی، برای توی در واقع ساخت انیمیشن یا ویدیوتون با هوش مصنوعی قطعاً از جمینای اومنی فلش استفاده بکنید. نمبر 1. حالا آخر ویدیو جایگزین ها رو هم خدمتتون عرض میکنم، اما برای تبدیل متن به صوت و اون هم با لهجه صحیح فارسی، ابزار رایگانی که الان میخوام بهتون پیشنهاد بکنم گوگل AI استودیو هستش که از طریق لینکی که تو دیسکریپشن براتون گذاشتم میتونید واردش بشید و یه مقداری این ساختار این ابزار رو تغییر دادن. ممکنه یه مقداری براتون مشکل باشه پیدا کردنش، اما برای اینکه برسیم به این صفحه و بتونیم متن رو به صوت با لهجه درست فارسی تبدیل بکنیم، بچه دقت بکنید این سمت چپ رو خیلی امکانات مفصلی رو الان گوگل AI استودیو اضافه کرده. شما برای تبدیل متن به صوت این قسمت سمت چپ اینجا ابزارهای مختلف داریم. روی پلی گراند این قسمت کلیک میکنید میاد وارد این صفحه میشه. این قسمت سمت راست گزینه اول، ببینید اینجا مدل هوش مصنوعیمون رو اینجا نوشته که به طور دیفالت روی جمینای 3.6 فلش هست. من روش کلیک میکنم و این پنجره برام باز میشه. اینجا ما ابزارهای مختلف رو داریم. به صورت دیفالت روی جمینای 3.6 فلش هستش. من روش کلیک میکنم میاد این قسمت. اینجا اون ایجنت ما، اون مدل هوش مصنوعیمون رو اینجا داره. ببینید یه صفحه برمیگردم عقب میاد این قسمت. این قسمت بالا دوباره شما امکانات مختلف رو دارید که حالا باید ببینید کدومش رو مورد نیازتون هست. خب الان میخوایم متن رو به صوت تبدیل بکنیم، میایم گزینه آدیو رو انتخاب میکنیم. برای آدیو این ابزارهای پایین رو الان اون مدل‌های هوش مصنوعی مختلف رو ما این پایین داریم. اینجا یه دونه گزینه داریم که نوشته شده جمینای 3.1 فلش TTS پریویو. من رو این کلیک میکنم میاد توی این صفحه. توی این صفحه باز ما اینجا ببینید امکانات مختلفی رو برای ما آورده که من روی این گزینه The Add VoiceOver کلیک میکنم میاد اینجا. حالا اینجا ببینید اینجا ما اسپیکر رو داریم که شما اینجا میتونید صداها رو دونه بدونه هم گوش بکنید و ببینید که کدوم صدا
مورد پسندتونه، به اون پروژه و سبک کارتون بیشتر میخوره، حالا هر کدوم رو خواستید روش کلیک میکنید و اون صدا فیکس میشه. بچه این قسمت کار شما حتی میتونید به صورت لایو و زنده کار ترجمه هم انجام بدید. این خیلی ابزار مفصلی هستش و امکانات فوق العاده ای داره. اگر مثلا چند تا کاراکتر داشتید، یکی از دوستانمون کامنت گذاشته بود، فکر کنم آقای علی بود اگر اشتباه نکنم، تو ویدیو قبلی پرسیده بود که چطور مثلا من بیام و صداهام تغییر نکنه. اینجا شما به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. ببینید اینجا شما صدای مورد نظرتون رو انتخاب میکنید. مثلا پروژه شما یه دونه، 2 تا، 5 تا، هر چقدر میخواد کاراکتر داشته باشه، شما فقط روی این گزینه کلیک میکنید. ببینید اسپیکر 2 و اسپیکر 3 همینجوری صدای مختلف اینجا اضافه میشه و میتونید این رو داشته باشید. چطور تبدیلش بکنید به صوت؟ ببینید شما متن مورد نظرتون رو توی این قسمت می نویسید. من این رو پیست میکنم، میگم که سلام به کانال یوتیوب که اشتباه هم نوشته شده، یوتیوب لاکس آیدیاز، خوش اومدید. حالا کجا از این میتونید استفاده بکنید؟ مثلا شما انیمیشن دارید میسازید که متن راوی داره، راوی رو داستان صحبت میکنه، خیلی راحت اینجا میتونید بیاید صداتون رو بسازید با یک اکسنت صحیح و درست و توی پروژهتون استفاده بکنید. یا اینکه اون دیالوگتون رو بسازید اینجا، بعد برید لیپسینگش بکنید. آموزشش بچه‌ها من توی ویدیوهای گذشته هست تو کانالمون، البته چند ماهی هست من این آموزش ها رو نذاشتم، یک کمی برید از تقریبا 7-8 ماه قبل همه آموزش ها هستشون دیگه. الان اکثر ابزارها با لیپسینگ میسازن، اما بعدم نیست که بدونید که چطور میتونید لیپسینگ رو انجام بدید. اما حالا برای اینکه بخوایم این متنمون رو تبدیل به صوت بکنیم، با خیلی راحت هم میتونید بنویسید. الان من متنم خیلی کوتاهه، هیچ مشکلی نداره. متنتون رو که نوشتین این قسمت پایین ببینید روی گزینه ران کلیک میکنم و بلافاصله شروع میکنه متن من رو تبدیل به صوت میکنه با این صدایی که من انتخاب کردم. ببینید این قسمت پایینم یه نوشته هایی داره که اون لحن کاراکتر رو هم، لحن اون صدا رو هم میگه. اگه مثلا میخواید ایزی گوینگ باشه یا عصبانی باشه، خوشحال باشه، همه اینا رو میتونید اینجا ببینید. اینجا نوشته شده و ازش استفاده بکنید که متناسب باشه با پروژهتون. بعد از اینکه این رو ساخت شما میتونید اینجا پلی رو بزنید، صدا رو گوش کنید تنهایی، یا اینکه با کمک این دکمه به راحتی ببینید دانلود بکنید و توی دیوایس خودتون داشته باشید. یه چند ثانیه به این صدا گوش بکنید و ببینید چقدر قشنگ و طبیعی این رو ساخته. سلام، به کانال یوتیوب لاکس آیدیاز خوش آمدید. خب همونطوری که دیدید خیلی خوب این رو ساخت و لهجه فارسی رو اینجا ما به خوبی تونستیم داشته باشیم و ازش میتونیم تو پروژه هامون استفاده بکنیم و فوق العاده است. بچه‌ها این ببینید این گزینه اول رو ببینید، جمینای 3.5 لایو ترنسلیت پریویو نوشته شده. به طور زنده شما اینجا میتونید کار ترجمه رو هم انجام بدید. انگار شما یه مترجم همراه خودتون دارید و از این ابزار میتونید استفاده بکنید که گوگل کلا ابزارهایی که ارائه میکنه فوق العاده است و اینم یکی از ابزارهایی که قطعاً در صورت نیازتون میتونه خیلی خیلی بهتون کمک بکنه. جمینای اومنی فلش رو داشتیم، گوگل ای آی استودیو رو هم دیدیم. خب اما حالا بریم ببینیم که چه ابزارهایی رو میتونیم جایگزین داشته باشیم. بدون تردید بچه‌ها بهترین ابزار ساخت لهجه و اکسنت فارسی جمینای اومنی فلش هستش. واقعا درصد خطاش خیلی خیلی پایین هستش، تقریبا کارو بدون نقص و بدون ایراد براتون انجام میده. به هر دلیلی اگر دسترسی رایگان بهش نداشتید، ابزار جایگزین دوم بیو 3.1 هستش، اون هم فوق العاده است، متعلق به شرکت گوگل، اما در سطح اومنی فلش نیستش، ولی تقریبا پایاپای به خوبی اون همین کار انجام میده. یه جاهایی یه تیک میزنه، یه باگایی داره، یه خطاهایی میده، اما واقعا چیزی نیستش که بخواد براتون دردسر ایجاد بکنه. پس جایگزین دومتون بعد از جمینای اومنی فلش ویو 3.1 هستش که اون فوق العاده است. سومین ابزاری که استفاده میتونید بکنید به عنوان جایگزین گروک هستش. گروک هم زبان فارسی رو خیلی خوب انجام میده و اون رو هم میتونید استفاده بکنید. بچه الان استیدنس تول خیلی خوب هست در ساخت ویدیو و انیمیشن، اما واقعا زبان فارسی رو نمیسازه، خوب انجام نمیده و نمیتونه تو لیست ما
باشه. اما چهارمین ابزاری که شما میتونید استفاده بکنید هیجن هست. هیجن هم میتونه خوب باشه، نه به اندازه ستای قبلی، نه به اندازه جمینای اومنی فلش، نه به اندازه ویو 3.1 یا گروک، ولی به هر دلیلی اگر مجبور شدید دیگه، از اینجا به بعد اگر مجبور شدید، یعنی میدونید اون کیفیت جمینای اومنی فلش، کیفیت ویو 3.1 و البته کیفیت گروک رو بهتون نمیده، ولی قابل قبول از کارتون رو راه میندازه. هیجن هستش که اون رو میتونید استفاده بکنید. ابزار بعدی پنجمیش رانوی هستش و ششمین جایگزین. رانوی ببینید لهجه رو خوب در میاره، یه ذره این لهجه حالت فیکو داره ولی خوبه، قابل قبوله. به نظر من از هیجن هم میتونه حتی بهتر باشه. و بعد از رانوی پیکسورز و وان هم میتونن کار راه انداز باشن. نمیتونم واقعا بگم که یک ابزار فوق العاده خوب هستن، ولی کارتون رو راه میندازن. پس حتما سعی بکنید اولویت اولتون جمینای اومنی فلش باشه و بعد از اون ویو 3.1 و با این دوتا اگر پیش برید قطعا پروژه خوبی خواهید داشت و راضی خواهید بود. امیدوارم تمام اون سوالاتی که تو ذهنتون بود در این رابطه رو تونسته باشید تو این ویدیو جوابش رو گرفته باشید. ابزارها رایگان هست و میتونید به طور کاملا رایگان ازش استفاده بکنید. لینکاشو براتون توی دیسکریپشن میذارم، با یک کلیک میتونید واردش بشید. خیلی ازتون ممنونم که من رو انتخاب کردید و تماشا کردید. تا ویدیوی بعد خلاق و نوآور باشید.